از وقتی داداش نفیس رفته عمه دیگه زیادی داره قیافه میگیره. مگه چقدر پول بهش داده رفته؟ صندوق رو قفل کرده با کلیدو گردنش انداخته. من اتاقش رفته بودم منو با دعوا بیرون کرد. نه خیر، تو رو دعوا نمیکنه. همه زورش فقط به من میرسه. پول هر چقدرم که باشه بالاخره تموم میشه. تو چرا اینجا اومدی؟ همه واسه جاسوسی تو رو فرستاده؟ گم شو از اینجا، گم شو، نبینمت. اینم شده برای من قوس بالا خوز. باشه آبجی، تو آروم باش. چی شد؟ داشتن غیبت میکردن؟ نمیدونم خانم، منو دعوا کرد و بیرونم کرد. وای که چقدر احمقی. باید یواشکی میشنیدی. اما یه چیزی هست، برادرزادم خیلی زرنگه. نمیدونم به کی رفته.